یالا یالا فاطمه خانم. سلام فاطمه خانم، خوبی؟ خسته نبود؟ سلامتی؟ سلامت باشی قربان. سلام یونس، خسته نبود؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلامت باشین. دخترها کجان؟ رفتم مدرسه با یوسف. آن دختر با یوسف رفتن مدرسه؟ درست. چه خبر دیگه فاطمه خانم؟ ممنون. سلامتی. آسارا کجاست؟ آسارا رو همین داده کاری داره کار میکنه؟ من صبحی زنده یا خانم پزن یا خب پیلنده همه پیل قبول نشدم گفتم چون دو عجلان تشن قبول نشد گفت نونی خواهم پزن من او رو خنده اینو پاسم در یخزارم خیلی نومشه. آره نون میخواد ذخیره کنه زمستونش یا بخواه چه مادنی میرن اونو. آره گفتن بینندگان، بعض از بینندگان زب دادن گفتن نونای اون روزی رو گلناز خانم پخته. چرا فاطمه خانم دروغ میگه؟ نه من گلناز خانم من یه روز جلوتر از من هم نون پخت داشت. الان میگم چه الان همه‌شو تو یخچاله. یعنی یه دفعه تو هر چرد یه دفعه گلناز خانم. درست. ولی بینندگان عزیز بعضیشون اشتباه کردن، پیام دادن گفتن ولی شما دو دفعه نون پختین، یه دفعه گلناز خانم پخت. بله گلناز خانم پخت. آره تو کانال خودش، یه دفعه هم تو پختی. ولی غاسالا نمیدونم این همون که خودت میگی این قرنون واسه چیه اینقدر نون؟ نون بالا. و آردش هم ده تموم شده یعنی یه خیلی کمش مون. آردنی ما مثلا سه بار هویده شدیم پختیم. درست. الان دفعه اول پیش نازنین خانم یه خوب کار داشت. خب یه سریعش بزنم دیران یه خوب کمچش کسی جوز. بعدش لگو میدنه یه خود تمیزکاری کنم و دوباره چون آقا سالن خشش نیا چه میره بیست اگه اینی خونده به دستان ناراحته بود اینه یه اضافه دی کنم و بره. دختر را بچه ها نار خوردن؟ بله نار خوردن یه خوب قضاوتی خوردن زفرش ندن نشسته. دیروز هم فاطمه خانم اومد پیشه درسته؟ بله من همون بالا من ماش گفتم چه آقا سالار مثل اینطور بود. آره واقعا با اومدنش اشتباه چه ولی واقعا خیلی سخته خواستم چه آقا سالار بخشم. درست. واقعا با اومدنش ما رو خیلی خوشحال کرد، گفت بچه دارم اونم پسر. واقعا خیلی خوشحال شدیم. نستاد چه خبر دستتون نوشتی؟ اینا همه نون نوشتم نونم آقا سالار خواهی نون جلوتوش کنه چون روز ما پختیم همش میره اصلا اینقدر سنگینی چی نیدارم یخ زدنه. اینا همه نونه. سلام آقا سلام، خوبی؟ خسته نبود؟ سلامت باشی. نون آماده؟ بله گذاشتم توی دست بندش کرد؟ آقا سر این مقدار نون یا قانون واسه چیه؟ خیلی زیادن خراب میشن. نه اصلا خراب نمیشه، اونا رو فرستادم من به گل خانم هم گفتن نون فرستاده دوباره. یعنی یه چند بار که رفتم اصفهان خب این مهندسه بردم داخل شرکت درست. یه مقدار نون با پنیر تو مسیر با خودم بردم. خب تو راش داشتم اینو گفت زن نونای از نونا خوشم میاره میشه واسم درست گفتم با آرد میخواد خمیر میخواد من که بلد نیستم درست کنم کسی هم نداره درست کنم. یه بنده خدا از یه دو تا دونه آرد گیره
دیگه آرد هست الان یه چند دشمون دست تا بار دونه همیشه. آرد خلاصه حسین تا دونه آرد واسه ما گرفت و یه مقدار پول داد واسه دستمزد. خب گفت اینجا نونوایی های چند وقت بسته آره واسه من الان هم که دیگه که یه مقدار درگیر شده نونوایی ها بسته در کردستان. گفت هر چیز نمیتونیم پس بیاد و دستمزد و اینش حساب کنم. پول آرد چه چیزی داشت دستمزد اینا رو هم هرچی داد. من فاطمه خانم گناه خانم پوچه بیداده. بله دست در نکنه ولی ما پیلیلا قبول نشون ناشو سزاشو گفتم چون دو عدلم یانی رو حالا دست در نکنه از این خود دست شما در نکنه. یه خلاصه هست اینا گفتم بیکارم. فاطمه خانم بیکارم گناه بیکاره. درست هرچی زن تو روستا بیکاره خمی کنه حداقل من فرستم اونجا. چیزی این وسط جیر خودم نمیاد بگم جیر خودم میخوام یا واسطه شدم. اون بنده خدا از اینا خوشش اومده گفت چند تا خانواده و بریای خوش اومده همیشه درست کنم بفرست. درست یعنی پولایی که به تو میده میدهش دستمزد آقا بله خانم پول گلناز. آرد و پول و دستمزد اینا رو میدم که آره بعضی از بینندگان دادم گلناز همین یه دو تا جمع بود هم گفت کمه نزدیک 10-20 نفر آدمه. گفت خودم هستم همسرمون نمیدونم بابام و فامیلام و همشون خوش اومده از اونا. آره واقعا نون تیری داخل شرق سالار خیلی خوبه. مثل این که اونجا نون تیری ندارن کلا نونواییه. درست نونوایی هم بسته که هسته یا وقت نمیکنه برندی یا جا هم پول آرد چه میده میشه واسه مدت نگهدار میکنه. واقعا من بعضی وقتا هم کلا نون تیری استفاده میکنم واسه خوردن. داخل شهر وقت نمیکنن جاشمون دارن سوریه. منم دیدم تا اینا بیکارن گفتم زیر تو چه خبر؟ سلامتی قربان شما سلامت باشین خبری نیست. دستام سوخته امروز. داری کار میکنه آقا سالار؟ آره امروز سرکار بودم. دیروز یه وقت نکردم بود یه شب شد این کار خودم انجام دادم. آقا دستش در نکنه شب زنگ زد گفت صبح برو سر کار. خب رفتم سر کار بودم. خدا شکر. یه قهوه بخوریم شروع کنیم کار خودمون ببینیم خدا چی میخواد. بینندگان عزیزم آقا سالار بعد ازشون پیام دادن گفتن فاطمه خانم این خمیر رو این درست کرد گلناز خانم ولی گلناز خانم درست کرد فاطمه خانم من درست کرده بود. یه اصلا مقصر نیستم یعنی. آره فاطمه خانم خودش خراب کرد کسی بهت یه اعتماد نداره. نه این اونا خمیر امروز هم بهش گفتن خمیر درست کنید دوباره بحث بندی کنین گلناز خانم امروز دو نفر دیگه هم گفتن. چون واسه هر خانواده مثلا باید یه خمیر درست شه. دیگه اونا پول آرد دادن نمیشه که پول آرد بدن یا خمیر کنه من برش دارم یا بدم کس دیگه. درست خمیر درست کنه به خودش بده. خیلی وام بده. بچه کن داری وقت مدرسه؟ بله وقت مدرسه. سالار واقعا خوب کار میکنه دمت گرم واسه کارت خیلی درسته. خسته شدن یه بازه. بنده خدا دیگه به نون تیری نیاز داشت محلی. دست فاطمه خانم و گلناز و دو نفر دیگه همسایه اونا در نکنه. هم دیگه بیکارن یه دنبال شغل میخوام بگردن گفتن دیگه چه وضعی خمیر درست کنن دقیق هم بودن دست مردم هم چیز دیگه واقعا نون تیری خوبه. درست دختر رفت مدرسه؟ بای برسه؟ بله کار تموم بودی تو؟ ما نه الان تا یه خود ظرف ظروفم بشون شد ضرور بزنم اگه اجازه به یه شومیتی درست کنم. نه شوم شد من دیگه خودم اومدم دیگه تموم. الان ظرف بشون ضرور بزنم. باش ظرف بشون ضرور. پولا هم بردار پولا مال من نیست پولا داده در جای دستمزد و آردم چون پول چه دادم اونم پول داد دستمزد. میخوای برداری میخوای برداری اصلا دیگه با خودش. خب نه من به آقا حسینم گفتم آقا سالار پولش داده ولی نمیدونن این همه نون میخواد کار نمیدونستیم. الان پولش گذاشتن سر جا گفتم با خاطر دخترم. نه پولش بردار داخل جیبت بذار جیبت باشه اصلا. آقا سالار دستمزد حقته اگه نیست که بخوام تو کار کردی خمیر درست کردی من میخوام پولش بردارم. تو این سبق کار کنم ببرم مداد صافی کنم که با آن درگیره سلام وایسادم
دست من رو سوخت. خواهد دستا واسه چی سوختن؟ دستچش نداشتم حسین اینستاگرامیه دلو مشهد شد. دستش کن آقا سالا واقعا. تو با آتیش هم شوخی داری؟ یهویی شد. کی اومدی حسین؟ همین الان اومدم 2 دقیقه فیلم گرفتم بعد تو اومدی 2 دقیقه. واقعا هم امروز هم هوا آفتابی خیلی خوبه. حسین آره یعنی آفتابی بود که یه خود آورد این ادیه تا خود روشوکی صبح نگفتم رفتم یه برخواش عدایی کن گوش نمیده. یونس بعد وقتا گوش نمیده آقا سالا. بهش گفتم خاچه رو بردار جلو کارت درست که تا من بیام. من تازه از خوابم بودم شده. بعد دو میره ورد تا من بیام. بودم که دنگه بیا. چرا؟ می‌کنی آقا من باغ کنم شام باغ بخورم. چی برده؟ وقتی یونس داره تنبلی میکنه سه یونس صبح خواستم برم بهش گفتن اینه بردار تا من بیام نیدیش؟ بجورش بکنه باغ گشتی؟ به نظر هم سایه بردنش یونس.
اسم اونجاست راست. ليش يا ابيض يا صوت ليش ليش ابو ابيض حاضر خان داره ظرف میشوری؟ بله. ببین آقا سالا نمیذاره من غذا بخورم. همه قبل الان ما هم سوخته. سوخته. آره. حالا غذا شید. حاضر خانم با سیم ظرفشویی با سیم هم شستم فایده نداره. سالا پاهات گرفته معلومه واقعا پاهات گرفته خیلی دردم داره
سالا برفا هم کم کم داره آب میشن. شاید نه فردا پس فردا زمستون هستی، فردا پس فردا شاید در دوباره برفا بشه. آوردی بری چونه؟ یا هر شتی درا باش. آره همه کلا یخ زده آقا سالا نتی شبها. آقا سالا دیگه نرفتی راننده؟ نه فعلا چه تعطیله. شرکت تعطیله نمیدونم مهندس فعلا چی بکنه. ببینم بعدش چی میشه. انشالله که درست بشه مهندس. خدا کنه. شینا نزدیک تموم است. چند بار زنگ زدم که میگه تعطیله نتونسته بیاد چی. شین سالا دیگه تجارت شده همه جا تعطیل کلا مغازه بستن اعتراض دادن. اینه در آوردیش؟ بیارش بلوچه در آوردی؟ اون همسایه بار گفتن تمیزش کن بیاید و همون جوری بعد میداد. سالا آب نکرد داخل سیمانش داخلش خوش شده. کاشته شد با آب بزنیم بشورش. آره زنگ میزنه
دست شکل نداشت پاهم دنگ سالار امروز هم زیاد تو پا مونده سر پا مونده نباید زیاد به خودت فشار بیاره آقا سالار. شانسی زیاد نمیارم تو همش کار میکنی یا هیزم میشکنی یا سقف و سیما میکنی، کلا با استراحت کنی چند وقت. اگه دکتر بهت گفته استراحت کن حتما. مثلا هم سر کار نیستن بعض موقع یه زیگامه امروز هم چه زود تموم کرده ساعت 2-3 گفتن یه ساعت هم اینو 2 تا پامون ملت بریزم گفتن خواهش بردار خواهش هم بردار حالا این کارا فکر میکنی با فشار به کمرت فشار نمیاره ولی خیلی تاثیر داره. درست میشه من خونه درست شد یا الان که برجمه خرابه نه کسی شن میاره نه کسی مساله میاره زودتر مساله میاره که میمرد که دستم کارش انجام میدادم مثلا بهتر. آره دیگه سالار سلامتی درست میشه، نگران نباش. خدا کنه درست میشه همه چیز. یه سال قبل من نشستم تا خیلی تمیز شد؟ نه بوم شده و سالار امشب دوباره میسوزونتش. حالا سایه هم برش بکنم نه چون برم براشه آره بیز براش. اونجا هم خیلی سرد داخل. نونم آقا سالار ستوری باش حرف بزنم ولی خب هر خونه ایوان یه زن نیاز داره. این مثلا وقتی شما واقعا خیلی خونش به هم بختاری فاطمه خانم نیاز داره، آقا سالار هم اینو خودش قبول داره بی خب، ولی باید زنی باشه که اعتماد بهش کنی، بهش باش درد دل کنی، باش راحت باشی. حالا درسته تو اشتباه کردی گذشته الان هم پشیمونی، ولی این چند وقت رو صبر کن تا آقا سالار هم کمی زمان به آقا سالار بده تا بیشتر بهت اعتماد کنه، بهت محبت کنه. آقا سالار خیلی رفتار اخلاقش تغییر شده خیلی واقعا. بهت هم گفتم که من نمیتونم توی زندگی شما دیگه دخالت کنم، چون زندگی شما واقعا دست خودتون، هر زون سلام میتونین باید تصمیم بگیرید، نه دست منه. حالا
آقا سالار شاید گذشتت کنه شاید نکنه، شاید گذشتت کنه دوباره بیاین اخلاق وسید دست خودشه. منم نمیتونم باهاش صحبت کنم یا باهاش حرفی بزنم. آقا سالار یه دلی داره، واقعا دلش یه چیزی تو دلش نیست. اگر گذشت کنه گذشت میکنه، از روش خودش سلام میدونه. یه اوپن میشه یونس. ممنون از شما. همه سوفاله نخواهی؟ آره با سنگ پرش کن یونس که زیاد سیمان نخوره. ممنون آقا سالار، دست شما در نکنه. سالار هم دیگه خسته شد چند وقت. خسته چی نه بدین پاهامو چه اذیت. آقا سالار نمیدونم شما خانوادگی تو یونس یوسف شما بعضی وقتا گوش نمیدی به من. میگم استراحت کن جوراباتونو بپوشین خودتون جمع جدارین دوباره. درستش راه زندگی جوری شده چی باید تلاش کنیم واسه بچه‌ها تا آینده بهتری داشته باشن، ولی باید سلامتی خودت هم به دست بیاری تا این کارا رو کنی. سالار شدن تمرین یونس داره کار میکنه تا سنگان رو پر میکنه. آقا سالار بعد قبل من اخذ شد دوباره صبح آقا سینیش بگه یه ساعت شستمش بازن شسته نبود قایم شردم بی آقا سالار رفتی قبل من رو سوختی گذاشت جردن دختر الان قایم شردم کسی نبینه. فاطمه خانم اینقدر با قاشق و سیم و اینا من آشپزی خوب نیست کار کنم. خب تا حداقل ما ولی نه غذا دیشب خوب صبح که خواستم گرم کنم مثلا گذاشتم رو گاز رفتم عجله دیگه رفتم یادم رفت. درست. این بیشور گفتن درش بیار درش نیاورد. رفت خوابید دوباره. اون موقع که من گفت این هنوز خوابه این قابلمه گذاشته گفتم غذا گرم بمونه پاش بخور. گفت باشه الان پا میشه. الان پا شدی. رفت مثلا آقا سالار کجا قایم کردی الان خودمونی. فاطمه خانم هم پیدا شد. پیدا کردی؟ نیست همه آشپزخونه یه هم نداشت پیدا ارزا بود. گفتن دختران نبینن. این چیدن کن داره. این مثال ما چمچه داره گم میشه نمیدونم کسی میبره. سالار همسایه نبرده؟ برو به همون این آچه آمد و باید همسایه هم پرد کن. نمیدونم این مثال ما جریان سلوک شده. آره واقعا. شو چی نمیخواد درست کنم. من خودم همجوری باشه نه امروز باشه امروز خستم حساب ندارم بود. چیه؟ آقا سالار حالا گیر به یونس دقیقه بکنه؟ نه یونس باید پلی بیره خواستم خود بکسرم اصلا فاتو خسته نبود. چیسته؟ قرین با امو؟ نه آقا سالار قری بعدش بینیم ای کاری کنید
اسلام چه خبره؟ سلامتی قربونه. خبری نیه آسان سرد هوا تو بی یا تو شاب سرده هوا بی خوبی آفتابی سرده. سرد هوا خیلی هم چه خبره اسلام؟ سلامتی قربونه خیلی نیه آسان کاری کنی فکر نکنی برام؟ نه من دیگه تموم. چیه؟ دیگه تموم. برای چی؟ تموم. چیکار کنم؟ من یک کاری بوده تا بکنم زاد برام چه کنم؟ نه ولش که کار نمیم. من توی سر کار نمیخواد کار دیگه نمیخواد. روز گم من از دیگه هم فاطمه خانم اذیت کردی هم بچه تعدید کردی. سیسه آسان دیان سره نمیخواد کار. دیان سره بگو فاطمه خانم بیزا بینه. یا بذار پای. نه تو نگفتی اسلام اومده اینجا تعدید کرد و کتککاری و فلان. فاطمه خانم به دست باز بیان چه آفرین جورم هم ایش که نه بس که همین رو آقا سارا آقا حسین هم ویدیوشو داره بیخو خود تو ویدیو یادن خودم من خسته کنیم من بازار رو اول تایلا گفتم به خاطر آقا سارا هیچ عوض نگاه من گفتم به خاطر آقا سارا اضافه گذشته من سرمی برای خانی بیر به خانم زماعت دست بلند نکنم چه جالب. آدم شدی. آقا سارا بالاخره ده مرکز زمیا بازار رو بازم تایلا خواستم بیر رو اگه باید بحثه بیا بیبرم گم باش ولی اون دفعه که اومد این نماید فاطمه خانم و جنه رو هم بالا اول سری چیدم این مبدین خوش اومد تستای کار خورده کار کنم گفتم مثاله بردی باشه حسین هم گفت فاطمه خانم بازار رو زده من کار باید ندارم امروز اومدی چیکار؟ اومد سر کار حوصله سر کار من خودم تا سر کار مونده اینم دیگه آخرش تموم کار نداریم امروز. اوه یه چیز دیگه چه این وسایل ما نیسته. به سایت نه خیلی از بین رو گردنمون نه میگم وسایل ما نیست اصلا. ندیدی تو؟ نه مثلا ندیدم چه تا نیستی چون شوکه خانم من گفته تو فرغونشون آوردی یه چند تا دیگه گفت وسایل داری میبری. اصلا فرغون بردم حق شو بی رفت داخل خونه رو مرو تا گفت من دی امیر بعدش بعد از رو مرو گم به سیسی و سایل بردیم اضافه این داخل خونه گفت ما نره فلان با تا همین دیروز فاطمه خانم دوباره گفت تا برن سیو بازانت امیر من زیان سنه و مرو تا پتون و بیرسن افتو شوشش بیرس افتو افتو برداشتم ستارتم سایل رو نبیاد من برداشت فرغون رو برداشتم برد نمیدونم یونس بسیشم خونه همسایه بودیم کدنگ هست یا کدنگی نیست بعضی وسایل اینجا داشتیم نیست. اصلا وسایل قبلی هم بردم ولی الان اسپیسیال راست میگم تو نبود کی برد اینا رو؟ شاید همسایه بردشونه یکی بردشونه الان هم فاطمه خانم در ازم باید فرید زیان اومد ها پیشنهادش رایدانته همه گفتش پیشنهاد؟ آه نه پیشنهاد نگفت. حوصله رفتن داخل همه هی گرده اسلام اصلا چیزی گم کردی؟ نه خواهدم چه دوری چه نبری حالا فهمی بخوام وسایل برم این دره برم اینه برم یقام و چلان تلی برم که یه سریه نزارتون علی عزی نه کلن یه سری نیست کلن دو سریه. اصلا هر چی و فهمیم یا خان چیزی سبا کسی برداره بگم نه؟ حالا خدا پیل بریم ما کار ما این دروده هم میکنه من یه پیشنهاد به فاطمه خانم ندادی که پول بیاد بده. پیشنهاد؟ پیشنهاد آخر هم داد فاطمه خانم پیشنهاد داد یا تو پیشنهاد؟ فاطمه خانم قبلا هم بگو اسلام ای هر وقت خیلی ما زور های کاری کنیم در باز داری زنگ میتوبن میه خورده پیل دام بیا تا ایده میبره مواد پیش حالا با خود دوی بیاو نمیدونش که حرفا چرت و پرت بگو. الان هم میدونم احتیاج به پول داری اومدی دنبال وسیله چیز سباش ببینی هست یا نه بردار ببری. من این زانه بودم سال یا بعد میداشت میرفت. یه بار دیگه تلفن پیدا نمیدی.
واسه سباک میخوای؟ یه مقدار واسه سباک بیار تا ببری. سالالا به خدا پیر گاه دستور مغازل بسته قرضی میره به خدا پیر به ما تا دستور سر اسلام اعصاب اون رو ندارم اصلا خوام سربیت کنم پار من دردی خواهشم به زن مورد حالا نه دیگه نوبتت رو کار به فاطمه نمیخوام کمکم بدی است من کار تمومه یه پیشنهاد به فاطمه خانم دادن و بیا بری سر خود بیا بری داخل خونه ببین چی هست اساس سبک برداری ببری و اینا هم بذار کنار. آقا سلام علیکم. اگر دنبال کار میگردی من قبلا بهت پیشنهاد دادم گفتم خودم میبریم چند درس کن کارم خودم یادت میره. آقا سلام دست از این مزخرف بازی و بچه بازی بردار. من کافی کنم نمیرم چند دیگه خب اون قرار تشکیل منم بخاطر چند ایزا پیدا نش. خب فاطمه خانم قبلا میگو یه پیشنهاد به آقا سالار یه پیشنهاد میده که هر وقت خیلی کاری کنه زنگ خون بزن دیگه خب حضور شما سراغ اینجا چه پیشنهاد میده سی گوشی به زمان میری بس بین تو و فاطمه خانم ربطی به من نداره. فاطمه خانم الان کارش تموم شد باید برگرده بره خونه بالا. الان ما فاطمه خانم هر دو بزن دیگه خب بجید یک کاری برم ما یه چیز کاری به فاطمه خانم کار بلدی خمیتی نونپزی؟ نه خیلی خوب بریم کار بنایی کاشکاری بلدی؟ کاشکاری هم نشد آذرکاری سیمان کاری سیمان تاقی کنم آذر هم دست کاشی هم دست کاشی خالی کنم مثل خالی تا شن که اومد زنگ میزنم بیا پسر الان چی شن شن همین داده کمی در روز خود تمیدی که از وزارت سوریه فعلا مسائل نیست اصلا الله خواهد پیل به ما تاسیس مثل کار هیچی یعنی کار نکرده من پول بدم اصلا آخد بعد این آفت کارسو پیل هیچ کن من خودم صبح تا شب برم سر کار اولی بر بیام مفت بدم دست تو حالا باش کار نکرده باش حالا تاشینومای زنگ دیده حتما داشتین هر کار داشتن زنگ زدن خواشنده ای طرفم خیال نو به سر بچه ها و فاطمه خانم من اما اصلا کاشونا خود پیشنهاد ما خود دونی هر آن پیشنهاد آمد دوباره من سراغش الا فاطمه خانم پیشنهاد داد حالا پیشنهاد داد اون سراغش قبول کرد به من ربطی نداره قبول هم نکرد به من ربطی نداره الا چه قبول نکرده تا اونم سیو سمت زیادی دیده این رو باید بیا بره بره قضا چی بیاری؟ قضا خواهد جو؟ یه باید بیا بره هی مرا داخل فاطمه خانم خانم زهر مور بیا برو همش گونه قضا میکنم به سب چیز داری بخوره؟ یعنی اسلام میذارم زلو نخوردی با همین کلا میخوره میدونی چیکار میکنم شرط بچه دنبال بهونه پول چیزی میخواد غذا میخوام غذا بی خودی یه بار دیگه ببین رو نده خودت حسن بدش یا بده من تا تو اینجا این همینجا بدش که تا خودت هم برو نمیخواد غذا